زویا شمایی؟ میبینی؟ انقدر دنبالت گشتم رسیدم تو خونتون. شما هنوزم که خجالتی؟ خیلی خوشگلی. کی میگه ازدواج کردن غلطه؟ من فقط با شما ازدواج میکنم. میدونید چیه؟ اولین بار به هوشم رو میخوام با چشمای شما مست بشم. عدنان تو اینجایی؟ آره، یه تماس داشتم. آها. خب ببریم تو؟ آره حتما بریم. تو هم بیا. حالتون چطوره؟ خدا رو شکر خیلی خوبم. شما چطور؟ منم خوبم، خدا رو شکر. چرا اینقدر زحمت کشیدی؟ چه زحمتی؟ مهمون که میاد برکت میاره خونه. بفرمایی. بیا زویا دخترم، بیا اینجا بشین پیش من. ماشاءالله عروس خیلی خوشگلی و پسندیدی. بله، من که خیلی وقت پیش بهت گفتم زویا خیلی خوشگله. وقتی ببینیش نمیتونی تعریفشو نکنی. منم دلم میخواد این زودتر عروسم بشه و بیاد خونمون. بله باید همین امروز همه چی مشخص کنیم. بله، همین امروز تاریخو مشخص کنیم. آب چی خاطره؟ ببینید، اگه اجازه بدین رسوماتو انجام بدیم. حلقه آوردیم براش. بله حتما. بسم الله بفرمایی. عدنان بله. پاشو پسرم، انگشتر رو دستش کن. نامزدته ها. دستش کن دیگه. راستش ما این رسم و رسوما رو خیلی مفصل انجام میدیم، ولی چون الان عجله داریم گفتیم همینجا عدنان انگشتر رو دست زویا بکنه. بله داشتم فکر میکردم تاریخ عروسی و همین امروز مشخص کنیم. آقا مجیب برای چی اینقدر عجله دارید؟ ما هم خانواده دختریم. یکم هم به ما فرصت بدید تا بتونیم فکر کنیم. آقا احمد، زویا مثل دختر خودمونه. دیگه باید این رسم و رسومات قدیمی و تاریخ گذشته رو تمومش کرد. قضیه یه خونه است. آخه ما هممون یه خانواده ایم. بله. منم داشتم فکر میکردم که عروسی عدنان و صنم رو با هم بگیریم. اینطوری کسی هم ناراحت نمیشه، همه چی هم به خیر و خوشی تموم میشه. من خیلی دلم میخواست که اول معین رو داماد کنم و عروسش رو بیارم. پس اینطوری فکر کنید که خواستتون برآورده شده. آقا مجیب راستش ما اول داشتیم معین و زن میدادیم. الان که شما برای عدنان اومدین خواستگاری، به نظرم این کار مناسبی نیست. آقا احمد، ما اینم پسر خودمونه. آخه شما برای چی دارین همچی حرفی میزنید؟ من که از اولم خودم میخواستم بگم 15 این ماه کنار معین و صنم برای زویا و عدنانم عروسی بگیریم. نظرتون چیه؟ دستش کن دیگه. خیلی مبارک باشه. مبارک آقا احمد. بله. پسرم مبارک باشه. مبارک. بذارم شیرینی رو تعارف کن. कि तुम ही याद हो गए